شاید فضا تنها جاییه که بتونی آرامش افغانستان رو ببینی، چون اینجا انقدر اتفاقهای بد کوچیکن که دیده نمیشن. اگه معیار فقط مردم باشن، زندگی در افغانستان مثل هر جای دیگه دنیا در جریانه. اینجا مردم با روزمرگی ها و تفاوتاشون کنار همدیگه هستن. در افغانستان امروز مهم نیست که زندگی تو دور تون باشه یا آهسته. اینجا اتفاقها هستن که چرخه زندگی رو تنظیم میکنن و یا حتی متوقفش میکنن. وقایعی که مردم هیچ نقشی توش ندارن. رخدادهایی که از بیرون به داخل کشور جریان دارن و مسئله امروز افغانستان همین اتفاقها. اولین واکنش گوگل به کلیدواژه افغانستان پر از رخدادهای نظامی و وحشتناکه. این گزارش سازمان ملل درباره میزان خوشبختی کشورهای مختلفه. افغانستان آخرین جایگاه رو در میان کشورهای جهان در سال 2021 به دست آورد. این گزارش واقعیت تکون دهنده و سختی رو نشون میده و پرسش اینجاست که چه اقداماتی در سالهای اخیر افغانستان رو به این وضعیت دچار کرد. شاید بازگشت به 2 دهه قبل پاسخی برای پرسش ما باشه. 2 دهه قبل از 2021 دقیقاً میشه 2001، تاریخی که سرنوشت افغانستان رو عوض کرد. در 11 سپتامبر 2001 جورج بوش رئیس جمهور وقت آمریکا به بازدید از یک مکان آموزشی رفته بود. نگرانی در چهره او بیانگر اتفاق بزرگی بود. 8:46 دقیقه صبح اولین برج، 9:03 دقیقه صبح دومین برج. اتفاق بزرگی در حال پیاده سازی بود. 4 حمله انتحاری با هواپیمای مسافربری در یک روز. 9:37 دقیقه صبح پنتاگون، 10:03 دقیقه صبح انفجار و سقوط هواپیما در پنسیلوانیا. بر اساس نظر بوش همه چیز روشن و مشخصه، اما آیا واقعیت اینه؟ Who attacked our country? The evidence we have gathered all points to a collection of loosely affiliated terrorist organizations known as Al-Qaeda. This group and its leader, a person named Osama bin Laden, are linked to many other organizations. باب گراهام، سناتور سابق ایالت فلوریدا و رئیس کمیته تحقیق درباره 11 سپتامبر. این کمیته تا سال 2003 گزارشی جامع از این حملات تروریستی رو تهیه کرد. گزارشی که بخشایی از اون منتشر شد و به سند 28 صفحه‌ای شهرت یافت. نقش عربستان سعودی و دولت بوش در عملیات‌های 11 سپتامبر حقیقتی بود که باب گراهام و تیمش به اون رسیدن. The release of the 28 pages received a variety of interpretations. There were some who said that this confirmed the Saudi link to the 9/11 hijackers. Did these 19 people, most of whom did not speak English, most of whom had never been in the United States before, most of whom were not well educated, did they carry out this sophisticated task alone, or did they have some form of support while they were in the United States?
If the answer is they had some support, who provided that support? شبکه پنهانی که از ریاض تا کاخ سفید گسترده شده بود و در رأس این شبکه شخصی سعودی به نام بن سلطان قرار داشت. او از 1983 تا 2005 سفیر عربستان در آمریکا بود. مدت زیادی رئیس شورای امنیت ملی و از 2012 تا 2014 رئیس استخبارات عربستان. نفوذ او در دولت بوش منجر به کاری شد که اتفاق افتاد. این عکس متعلق به تاریخ 13 سپتامبر 2001. دقیقاً 2 روز پس از 11 سپتامبر بن سلطان همراه با بوش و تیمش در بالکن ترومن کاخ سفید. يوم 11 سبتمبر ما يحتاج اني اشرح وشو. These almost 3,000 American victims and their families deserve justice. They deserve the right in a court of law to be able to present the evidence that they have gathered, which is voluminous, that will link the kingdom and other entities of Saudi Arabia to the 19 hijackers. تقریبا تمام حرف کمیته حقیقت یاب این بود که عربستان پشت حملات 11 سپتامبره. اما ساده ترین سوالی که پیش میاد، پس چرا آمریکا بلافاصله در 2001 به افغانستان حمله کرد؟ نهایتاً اگر قراره بر حمله ای از طرف آمریکایی‌ها بود، این حمله باید به عربستان انجام میشد، نه افغانستان. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. در 7 اکتبر 2001 نیروهای ویژه سیا اولین آمریکایی هایی بودند که از پاکستان وارد افغانستان شدند و بعد از اون حملات گسترده هوایی آغاز شد. از نیویورک و واشنگتن و پنسیلوانیا تا کابل و هرات و قندهار. دلیل به توبره کشیدن یک کشور فقیر میشه عملیات ساختگی 11 سپتامبر. افغانستانی که هیچ نقشی در این اتفاق نداشت. خیلی جالبه که فاکس نیوز میگه در یک نظرسنجی 92% از جوانای افغانستان اصلاً چیزی در مورد 11 سپتامبر نشنیدن. اولین ورود آمریکا به افغانستان از سال 2001 شروع نمیشه، بلکه از ابتدای دهه 80 میلادی آغاز شد. اهمیت منابع نفت و گاز افغانستان در پیوند با مناطق آسیای مرکزی عرصه رقابتی میان شوروی و آمریکا شد. Massive Soviet military forces have invaded the small, non-aligned, sovereign nation of Afghanistan. A Soviet-occupied Afghanistan to possible control over much of the world's oil supplies. شوروی در سال 1979 افغانستان رو اشغال کرد. بلافاصله کارتر سازمان سیا رو ملزم به مقابله به مصر در برابر شوروی میکنه. طرح برژینسکی مشاور امنیت ملی کارتر از یک سو ورود شبه نظامیان افراطی و برخی شبه نظامیان عرب به افغانستان بود. We know of their deep belief in God, and we are confident that their struggle will succeed. That land over there is yours. You'll go back to it one day because your fight will prevail and you'll have your homes and your mosques back again because your cause is right and God is on your side. و از سوی دیگه سازماندهی گروه‌های شبه نظامی داخلی، پول، سلاح و افراط‌گرایی ترکیبات خطرناکی بودند. When the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan.
And we were successful. The Soviets left Afghanistan, and then we said, great, goodbye, leaving these trained people who were fanatical in Afghanistan and Pakistan, leaving them well armed. در این بین عربستان هم با پشتیبانی آمریکا سعی میکنه که از مجرای مجاهدین عرب تفکر وهابی رو وارد افغانستان کنه. لكن في علاقة استراتيجية للشخص اللي يفكر استراتيجيا ان افغانستان محتلة من الاتحاد السوفيتي وحنا داعمين للإخوة المجاهدين في افغانستان والامريكان مؤيدين لهالتحرك ونبغى نضمن ان الامريكان يمشون معنا في لاخر الطريق بحيث انه يخرج الاتحاد السوفيتي من افغانستان. اذا لنا مصلحة هنا وهم لهم مصلحة هناك. نبي نضمن انهم يستمرون معنا في افغانستان. یکی از بارزترین مصداق‌های اون بن لادن بود. او به عنوان یک سعودی با شبکه قدرت عربستان مرتبط بوده. Let's go recruit these mujahideen and let's get some to come from Saudi Arabia and other places importing their Wahhabi brand of Islam. نهایتاً این مردم افغانستان بودن که قربانی جنگ آمریکا و شوروی شدن و فاجعه اینجا بود که افراط‌گرایی وهابی نیز وارد افغانستان شد. Their support for the 9/11 hijackers has been to encourage Saudi Arabia to be involved in more of the same. They've continued to fund Al-Qaeda. They were a significant part of the establishment of ISIS. They have supported madrasas which teach young people hatred and intolerance, of mosques which preach jihad to adults. All those things have happened after 9/11. اما حمایت آمریکا و عربستان از افراط‌گرایی در افغانستان با گروه‌های شبه نظامی تندرو و القاعده به پایان نرسید. داعش مصیبت دیگه‌ای بود که به افغانستان وارد شد. صدها کشته و زخمی نتیجه حضور داعش در افغانستانه. Why was it that this extremism came from your schools and from your mosques? And in part, I blame ourselves also in hindsight, because are there things that we could have done? Probably. But at the time that this was all these forces were being unleashed, you deal with them at the time. در چنین شرایطی از ناامنی افغانستان، آمریکا با وجود اون که از سال 2001 تا 2021 بیش از 2 تریلیارد دلار در افغانستان هزینه کرد، نتونست حداقلی از امنیت رو برای این کشور بیاره. برای درک بزرگی این رقم‌ها به طور مثال 62 میلیارد دلار رو در نظر بگیرید که حدوداً بودجه یک سال آمریکا برای حضور در افغانستانه. این هزینه معادل کل بودجه نظامی انگلیس و همچنین کل بودجه سازمان امنیت داخلی آمریکاست. در این حجم از ناکامی و بی‌نتیجه بودن در افغانستان، راه حل ترامپ اینه که از اساس صورت مسئله حضور آمریکا در این کشور رو پاک کنه. Why are we there? We're 6,000 miles away. Where Taliban is here, ISIS is here, and they're fighting each other. I said, why don't you let them fight? Why are we getting in the middle of it? I said, let them fight. They're both our enemies. Let them fight. They go in and they end up fighting both of them. It's the craziest thing I've ever seen. با این رویه ترامپ قابل پیش بینی بود که او در آینده نزدیک با فرماندهان نظامی به اختلاف نظر اساسی برسه. اولین مقام نظامی در ارتباط با افغانستان، ژنرال جیمز ماتیس. Do you agree that we're not winning in Afghanistan? Sir, I understand the urgency. I understand it's my responsibility. We're not winning in Afghanistan right now. او قائل بر شکست آمریکا در افغانستان بود و معتقد بود با اقدامات ترامپ این روند تشدید شده. به همین دلیل ژنرال ماتیس در نوک پیکان نارضایتی ترامپ قرار داشت. ترامپ با توجه به مشی اقتصادی و تاجر مسلکانه‌ای که داشت، در پی کسب سود از افغانستان بود، یا حداقل هزینه‌ای که صرف جنگ افغانستان میشه به آمریکا برگرده. بلاکواتر نامی آشنا در میان شرکت‌های خصوصی نظامیه. اریک برنز، مدیر این شرکت که سمت مشاور غیررسمی ترامپ
در امور امنیتی رو داره. پرنس سعی میکنه پاسخی بر مسئله افغانستان ترامپ باشه. او طرحی رو برای حل مشکل عدم سوددهی افغانستان به ترامپ ارائه میده. اول از همه اریک پرنس خوب میدونه که ارتش آمریکا در جنگ افغانستان شکست خورده. The mighty US military, the most powerful and expensive military in the history of mankind, gets defeated by largely illiterate goat herders using very simple weapons, AKs, PKs, Dishkas, and homemade explosives. Please, be honest with ourselves. Who could say that our 17 years, trillions of dollars, 2,400 US dead, tens of thousands of wounded, has been a raging success? I would disagree. دوم اینکه خصوصی سازی کامل جنگ افغانستان و به زعم اریک پرنس هزینه به مراتب کمتر. I've laid out this plan, this alternative that comes in at less than 8% of what the Pentagon is spending. و سوم نقش معادن افغانستان در سوددهی و بازگشت هزینه‌های جنگ. Look, I've got a lot of other things. I spend most of my time mining and looking for natural resources in weird places of the world. This would be a passion project. The private sector can do this. The business of America is business. It's not warfare. We've been looking for minerals, and there is an enormous mineral and energy potential in Afghanistan if you could just set security long enough. Okay, so if you have a reliable battalion in the area that can pacify an area, then you can attract the private capital to build. بنابراین طرح جایگزین اریک پرنس برای ترامپ ترکیب معناداری از معادن و خصوصی سازی جنگ در افغانستانه. Now he's president. He's saying, well, they've got like $1 trillion of minerals in Afghanistan. Why don't we at least take it to pay for the war? No, that would be stealing. That would be robbing from them. Trump thinks, well, I don't like the option of leaving anymore. I don't like the option of putting in more troops. Mm-hmm. And he's, in other words, biding his time to introduce the option of, why don't we just give it to my friend Eric Prince and let him make billions of dollars off of it? That way the millions he gave us will be repaid by billions from taxpayers. معادن و ترامپ دو کلیدواژه‌ای شدن که در افغانستان معنا میشن. ویلبر روز، وزیر تجارت ترامپ، مصاحبه او تا حدی رویکرد دولت ترامپ به معادن افغانستان رو روشن میکنه. Afghanistan, it hasn't gotten, I mean, the president obviously gave his big speech recently about sending more troops there. You delivered a plan this summer to the president to get the Afghanistan economy back on its feet that relies in part on tapping into the country's estimated $1 trillion in mineral resources, trillion even by Washington standards, as you said, a lot of money. The president has said we can use some of those resources to repay us for what we've spent there. Where does the plan stand, and are we going to be able to benefit from that? A few years ago, the U.S. Geological Survey did a survey of Afghanistan. It concluded that there was about $1 trillion of natural resources, not counting oil and gas, so copper, lithium, minerals of those sort. That's a big number. And then ultimately getting some big international mining firms to come in and do the job. Yeah. اما واقعاً در دل این کوههای خاموش و دور افتاده چه خبره؟ We're not a new kid on the block when it comes to Afghanistan. Our first work in Afghanistan started in 1952, and we were there until about 1973. One of the things that we discovered when we started work is that there was a huge amount of mineral data available within the Ministry of Mines and Industries at that time and within the Afghan Geological Survey. This was mostly old Soviet data that went back to. We used the old Soviet data to compile the first assessment of what we call the preliminary assessment of the mineral resources of the country. That was completed in 2010. We were approached by the Department of Defense and they asked us whether or not, or how could they basically increase interest in the development of these mineral resources in these boxes.
And we told them, we normally do not go beyond what you see, but if you want to increase the interest, then you need to go into each one of the boxes and develop detailed information and data. We did that. This block map basically includes metallic minerals, industrial minerals, and locations for gemstones or precious stones. So it's a full look at the mineral resource assessment as we look at them in USGS. That confirmed basically that we were right in our assessment because we found what we should have found there. نیویورک تایمز در سال 2010 به همکاری سازمان ارزیابی زمینشناختی آمریکا با پنتاگون اشاره میکنه. همکاری که در جهت نمونه‌گیری و تخمین ارزش معادن افغانستان انجام میشد. مهمترین چهره در پنتاگون که تا سال 2010 فرمانده نیروهای آمریکایی در خاورمیانه بود، ژنرال دیوید پتراوس، به عنوان بالاترین نماینده نظامی آمریکا در افغانستان این گونه از معادن این کشور یاد میکنه. Afghanistan is blessed with the presence of what are trillions, with an S on the end, trillions of dollars worth of minerals if and only if you can get the extractive technology, the human capital operated, the lines of communication to enable you to get it out of the country and all the rest of that. Very big if, and of course there's a foundation of security that would be necessary on which to build all of that. But again, the prospects are very significant if you can achieve objectives. نقل قول‌های زیادی در ارزش‌گذاری معادن افغانستان مطرح شده. از 1 یا 3 تریلیارد دلار تا تریلیاردها دلار. There's a figure floating out there that it's actually 3 trillion, and I've heard a figure of 30 trillion. Our primary focus beyond oil and gas. در 1998 کنگره آمریکا گزارش رو درباره حیاتی بودن منابع گاز و نفت کشورهای آسیای مرکزی مطرح میکنه. در این حال مشکل آمریکا این بود که چگونه این نفت و گاز رو به بازار بیاره. رویای آمریکا احداث خط لوله در افغانستان و رسوندن به پاکستان و هند بود تا بتونه نفت و گاز آسیای مرکزی رو به آبهای آزاد برسونه. خبرگزاری هندی اوتلوک اساساً انگیزه حمله بوش به افغانستان رو همین سیاست‌های خط لوله‌ای عنوان میکنه. اما بعد از مدتی با بررسی‌های بیشتر معلوم شد که افغانستان علاوه بر جغرافیای ویژه جهت ترانزیت و نقل و انتقال منابعی داره که ارزشش بیشتر از نفت و گاز آسیای مرکزیه. اورانیوم، سنگی راهبردی که منابع عظیم اون در استان هلمند افغانستان هست، جایی که آمریکایی‌ها و انگلیسی‌ها انبوهی از پایگاه‌ها رو مستقر کردن. سنگ صنعتی کرومایت در ولایت‌های خوست و لوگرد، سنگ مرمر که در بخش‌های متعددی از افغانستان به حجم زیادی یافت میشه و ده‌ها نوع سنگ قیمتی در افغانستان. آبی‌ترین سنگ دنیا لاجورد بدخشانه، زمرد پنشیر، طلای بدخشان، تورمالین کونر، کندرودیت، کوارتز و انواعی از توپاز، پرازیولیت، اکومارین و یاقوت. بعد از اورانیوم ماده استراتژیک دیگه‌ای که افغانستان بزرگترین ذخایر اون در جهان رو داره، مس از این جهت در زمانه ما اهمیت افزونتری پیدا میکنه که نقشی اساسی در تکنولوژی‌های تجدیدپذیر همچون توربین‌های بادی و صفحات خورشیدی داره. As the world electrifies, and whether it's moving towards green energy, whether it's solar or wind, what does that require? An enormous amount of copper. And when you have every megawatt of wind power installed requires 7 tons of copper. از اونجا که اریک پرنس در بیزینس انرژی‌های تجدیدپذیر هم دستی داره، به خوبی حیاتی بودن معادن مثل افغانستان رو میفهمه. And if you build a mine, right, there's a place like Masainak. It's 50 kilometers south of Kabul. It's the largest copper deposit in the world. More than 6 million tons of copper.
Do it manually. I employ 10,000 Afghans with picks and shovels and pay them $12 a day. The Taliban's paying 10, we pay 12. I take great umbrage when people say, Eric Prince wants to privatize this and make money. Yeah, I would try to make money. تلک. شاید کمتر کسی اسم این ماده معدنی رو شنیده باشه. ماده سفید رنگی که در افغانستان به وفور یافت میشه. جدای از شیوه‌های غیر اصولی استخراج که خسارت‌های جبران ناپذیری رو به معادن وارد میکنه، واقعیت تلخ اینه که بر اساس گزارشی از مؤسسه گلوبال ویتنس در سال 2018 بخش اعظمی از معادن تلک افغانستان در تصرف داعشه. این گروه با استخراج بیرحمانه تلک و قاچاق اون منابع مالی قابل توجهی رو به دست میاره. اما این حجم عظیمی از تلک به کجا صادر میشه؟ مؤسسه گلوبال ویتنس در سال 2016 گزارشی رو منتشر میکنه. بر اساس این گزارش تقریباً 100% از تلک افغانستان از طریق پاکستان به آمریکا و کشورهای اروپایی ارسال میشه. با آمریکا غیر مستقیم از حضور داعش در افغانستان میتونه سود ببره، چون به راحتی بدون اینکه هزینه امنیتی رو متحمل بشه به تلک ارزون قاچاق میتونه برسه. به همین دلیل حدس زدنش زیاد سخت نیست که چرا آمریکا اراده جدی برای از بین بردن داعش در افغانستان نداره. تلک ماده مهمی برای بسیاری از صنایع است. صنعت پلاستیک، صنایع رنگ و سرامیک. اما تلک ترکیب اصلی برای کالای ناماشنای دیگه هم هست. پودر بچه. برند معروف آمریکایی جانسون جانسون یکی از بزرگترین مصرف کننده های تلک در جهانه. پیتر فرانکوپان، نویسنده و پژوهشگر انگلیسی، بیان قابل توجهی در نسبت دادن میان تلک به کار گرفته شده در پودر بچه و داعش داره. The relationship between baby powder and global world power. Can you expand on that sort of dilemma a little bit? Talcum powder is the softest powder known to mankind, right? And it's found, like lapis and like gold, almost exclusively in Afghanistan. And ISIS-K, which is sort of the Central Asian variant of ISIS-Daesh. So ISIS-K have been very effective in trying to work out what assets produce cash. And one of the things they've targeted are the talcum mines in Afghanistan. And that brings them estimates around about, Global Witness did the work on this, somewhere between $20 and $30 million a year minimum. And that's quite a lot of cash. That powder has come from probably ISIS-controlled territories shipped out through Pakistan through legal or illegal. ولایت غزنی، دشت نوار. در قلب این دشت یکی از خاص‌ترین ضرورت‌های بشر امروز قرار داره. لیتیوم. خیلی‌ها به این ماده نفت قرن 21 میگن. Lithium in Afghanistan. So certainly the lithium deposits are not that common. These are salts that rapidly erode into the ocean. So finding them on land is difficult. With the rise in the electronics industry, the need for lithium is only going to increase. And so you can imagine these are worth quite a bit of money. هر وسیله الکترونیکی که شارژ میشه و هر چیز دارای باتری نیاز به لیتیوم داره. اتفاقی که در زمانه ما موجب شده تا نیاز به لیتیوم چندین برابر بشه، فراگیری روزافزون ماشین‌های برقیه. فعالیت اریک برنس در حوزه ماشین‌های الکترونیکی میتونه دلیل دیگه‌ای از دلبستگی او بر معادن افغانستان باشه. Working on a fund, a bigger investment fund to do some of the strategic minerals that you need to make electric vehicles. Right, there's a big shift coming in electric vehicles. Electric vehicles are coming. حجم عظیم منابع لیتیوم افغانستان موجب شد که تعبیری شهرت پیدا بکنه. افغانستان عربستان سعودی لیتیوم است. And the New York Times described it very, very well, calling Afghanistan the lithium country, the Saudi Arabia of lithium. So where Saudi Arabia is the oil capital of the world, Afghanistan will be the lithium capital of the world.
جسی ونتورا، فرماندار ایالت مینسوتا از 1999 تا 2003 و از سیاستمداران با نفوذ در اکثر دولت‌های آمریکا بوده و از دوستان قدیمی دونالد ترامپ. در سالهای اخیر انتقادات و افشاگری‌های او علیه سیستم سیاسی آمریکا بحث‌های زیادی رو به دنبال داشته. By the way, I now know why we're in Afghanistan. Why is that? A month ago they announced it's got the biggest lithium deposit in the world. Or batteries. Sure. Every cell phone, every computer, everything runs off of lithium. Cars are going to run off it. And we're still buying that we're there to fight terrorism and the Taliban. Give me a break, it's a red herring. The whole war on terror is just a red herring to get what they want to do. It's the lithium. What do you think we're there? Iraq's the oil. مؤسسه تحلیل تکنولوژی ونچور بیت تعبیر عجیبی رو به کار برده. آینده سیلیکون ولی ممکن است بر کوههای افغانستان متکی باشه. سیلیکون ولی منطقه‌ای در جنوب شرقی سان فرانسیسکو در ایالت کالیفرنیا است که به نوعی پایتخت تکنولوژی آمریکاه. اینجا جاییه که ده‌ها شرکت بزرگ همچون تسلا به لیتیوم نیاز حیاتی دارن. Basically extract the lithium from the ore. ترامپ در راستای استراتژی بازگشت هزینه جنگ افغانستان یکی از بزرگترین سرمایه‌گذاران معدنی دنیا رو ملزم به ورود در معادن افغانستان میکنه. چنانکه وال استریت جورنال بیان میکنه، هدف ترامپ قراردادهایی در طلا و مس افغانستانه. اما این سرمایه‌گذار کیه؟ و از مدیران سابق بانک آمریکایی جی پی مورگان بود. JP Morgan is right now the biggest bank in the United States, probably in the history of the United States. Right now they're also the biggest bank in the world by market capitalization. بانکدار و شخصیتی پنهان که از او هیچ مصاحبه رسمی و عمومی وجود نداره. به او لقب پادشاه معدن رو دادن. سرمایه‌دار انگلیسی به نام ایان هانا. ورود او به افغانستان به چندین سال پیش برمیگرده. او در سال 2011 مجموعه‌ای از شرکت‌های زنجیره‌ای رو در خصوص معادن افغانستان ایجاد می‌کنه. این شرکت‌ها بیشتر جنبه تحقیقاتی و آزمایشگاهی داشتند و در طول چندین سال به نمونه‌گیری و بررسی معادن افغانستان می‌پرداختند. اما بعد از چندین سال بررسی و نمونه‌گیری، در سال 2018 زمزمه بزرگترین قرارداد غربی‌ها در معادن افغانستان به گوش میرسه. طلای بدخشان و مس بلخاب با چشماندازی از ایجاد 13,000 شغل و تأثیر 1 میلیارد دلاری بر اقتصاد افغانستان. اما این قرارداد به شکلی نامتعارف و پنهانی در سفارت افغانستان در واشنگتن امضا میشه. از یک سو ایان هانا در سفارت حضور داشت و از سوی دیگه برخی از سیاسیون افغانستان. نامتعارف بودن این قرارداد از همون ابتدا گمانه هایی رو در پی داشت. چنانکه نیویورک تایمز هم از نگرانی‌های حقوقی و نامتعارف بودن این قرارداد بزرگ پرده برمی‌داره. با وجود همه این اما اگرها، زمان نمایشی بودن این قرارداد رو اثبات کرد. تنها 1 سال بعد این قرارداد فسخ شد. از دلایل فسخ قرارداد جهتگیری‌های سیاسی عنوان شده. قطعاً فساد سیستماتیک در درون ساختار سیاسی افغانستان و وابستگی به نهادهای قدرت خارجی یکی از مهمترین دلایل میتونه باشه. اما پرسش مهمتر اینجاست که چرا شخصی همانند هانا سرمایه‌گذاری شفاف و متعارفی رو در افغانستان عملی نمی‌کنه و صرفاً به نمونه‌گیری‌ها و آزمایش‌ها و جمع‌آوری اسناد می‌پردازه. تنها فرضیه‌ای که به ذهن خطور می‌کنه برای حل این موضوع ارتباط نزدیک و همکاری اریک پرنس و ایان هانا هستش. روابطی که به خوبی در همکاری این دو در منابع طبیعی و مسائل امنیتی ونزوئلا نشون داده شد. ایان هانا در شرایطی قرارداد نمایشی مثل بلخاب و طلای بدخشان رو خاتمه داد که اریک پرنس طرح خودش در مورد خصوصی سازی جنگ و معادن افغانستان رو شروع کرده بود. اسناد و نمونه‌گیری‌های شرکت‌های ایان هانا از معادن میتونن بهترین اطلاعات طبقه بندی شده برای اریک پرنس باشن تا به معادن این کشور ورود کنه. قطعا نیاز معادن افغانستان به سرمایه‌گذاری خارجی طبیعیه،
اما غیر طبیعی بودن زمانیه که این معادن به مافیای سیاسی و اشخاص امنیتی خارجی پیوند بخوره. Well, there's no doubt that since the US invaded in October 2001, the war has been partly privatised, and the effect of that on civilian lives has been devastating. However, what Eric Prince is trying to do here is even worse. What he's trying to do is two things. One, privatise the war. He claims that thousands of private mercenaries can essentially do what the US military has not been able to do in 17 years of war. Prince has plans to try to exploit the country's resources. He has the Trump administration behind. He wants to try to exploit lithium and gold and rare earths in a diluted plan to be able to somehow profit, obviously, for his own company. It would worsen violence, not make it any better. و واقعا هم چیزی بهتر نمیشه تا زمانی که جنگ و اشغال نظامی در افغانستان ادامه داشته باشه. کشتار مردم افغانستان توسط آمریکایی‌ها تبدیل به اتفاقی عادی شده که هر چند وقت یک بار سرتیتر خبرها میشه. از سال 2009 تا 2019 بیش از 102,000 شهروند افغانی جونشون رو از دست دادن. و در طول اشغال 20 ساله آمریکا از 2001 تا 2021 بیش از 150,000 نفر از مردم افغانستان کشته شدند. بخش قابل توجهی از این جنایت‌ها به وسیله حملات هوایی صورت می‌گیره. آمریکایی‌ها از سال 2007 تا 2019 به طور میانگین روزی 20 بمب بر سر مردم افغانستان ریختند و تنها در سال 2019 7423 حمله هوایی صورت گرفت. It looked like nothing was happening. Indeed, it looked like we were in a, altogether now, quagmire. Sir, I was going to say stalemate. Stalemate, yes. حرفای روشنیه. بنبستی از گذشته. If you take a look at Afghanistan. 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 The United States of America is a friend to the Afghan people. And end the war in Afghanistan. Get out of Afghanistan. و اما امروز. My name's Joe Biden. I'm a Democrat. What did you know? Afghanistan, you said? Yes, sir. Afghanistan. That's it. جو بایدن در حرکتی نمادین دقیقاً در همون اتاقی که فرمان حمله توسط بوش صادر شد اعلام کرد که نیروهای آمریکایی در سال 2021 خروج نهایی از افغانستان خواهند داشت. I'm now the fourth United States president to preside over American troop presence in Afghanistan. 2 Republicans, 2 Democrats. I will not pass this responsibility on to a fifth. The United States will begin our final withdrawal, begin it on May 1 of this year. مشخص نیست و شاید هم دیگه اهمیتی نداشته باشه که او هم مثل رئیس جمهورهای قبلی در سخنرانی یه چیزو بگه ولی اراده متفاوت رو اجرایی کنه. اون چیزی که مهمه افغانستانیه که در حجم انبوهی از پرسش‌ها قرار گرفته و قطعاً هر تحول بزرگی با پرسیدن شروع میشه. اما اگرهایی که از حضور آمریکا در افغانستان خلق شدن. آیا با خروج ارتش و تخلیه پادگان‌های آمریکا ما شاهد جنس دیگه‌ای از حضور آمریکا هستیم؟ اگه گمانه‌های ورود شرکت‌های خصوصی امنیتی به افغانستان درست باشه، باید منتظر چه اتفاقاتی باشیم؟ مردم افغانستان بیشترین هزینه جنگ رو پرداخت کردند. آیا با خروج آمریکایی‌ها پایانی بر رنج‌های ناتمام اونها وجود داره؟
پس از 20 سال از حضور نظامی کشورهای غربی، جای تعجب نداره که افغانستان در گزارش 2021 سازمان ملل غمگین‌ترین کشور دنیا باشه. آیا افغانستان میتونه تجربه دیگه‌ای از زندگی رو داشته باشه یا دوباره چرخه معیوب گذشته تکرار میشه؟ تنها زمان میتونه پاسخ